صحبتی کرده این آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. میگه که گروسی اشاره کرد که به توانمندی‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی و گفتش که نیم مایل زیر زمین یکی از این تأسیسات فوردو که این بغل ماست لازم نیست حتی 800 متر رفته باشی پایین. کوه داره، بعضی جا هم کوههای صخره‌ای داره، کوه بزرگی نیست، یعنی تو کوه ارتفاع داشته باشه مثلا 2000 متر 3000 متر لازم نیست باشه، ممکنه 300 متر یه کوه صخره‌ای از دورم که نگاه می‌کنی چیز کوچیکه، چیز خاص و عجیبی هم نیست. اگر شما همین تونلایی که داره میگه بالا پایین میشه و پیچ وا پیچه، بری دقیقاً زیر این تونله، بری زیر این کوههای صخره‌ای و اونجا لازم مثلا شما 20 متر بری کنید، 50 متر 100 متر می‌بینید. یا 100 متر خیلی چیز عجیبی نیست در پروژه‌های حیاتی یک کشور، نشدنی هم نیست. کوه بالاتر 300 متر داری، 400 متر داری، این 800 متر درسته. ضمن اینکه شما همه فرضا اینه که اون قلب تأسیساتت رو بالا سرش رو هیچ کاری نکرده باشی، یعنی بتون مسلح خیلی ویژه مثلا 20 متر کار نکرده باشی دوباره. اگر این نیم مایلی که گروسی داره میگه درست باشه، یعنی زدن تأسیسات فوردو حتی با بمب اتم میسر نیست.